pazzo mare, mamma mia, mamma di dare. Stop it! احتمالا فکر کردید ما از اون زوجایی هستیم که برای معسلمون رفتیم ایتالیا و دست در دست هم کنار سال قدم میزنیم. خیلی بیراه فکر نکردید. اما باید بدونید ما از اون زوجهای نرمال نیستیم و معسلمون رو در دوران کرونا با موتور رفتیم. بیایید تا از اول داستان براتون تعریف کنم. بای بای کن برام. خدافظ. خدافظ خوشگلم. Geschlossen und ab sofort gültig. You are now married and it's official. Gratuliere.
See you.